بسم الله الرحمن الرحیم. آیا تحریم ها باعث می شود که اگر بر سر مذاکره با آمریکا بر سر یک میز بنشینند نظراتشان به عنوان فعال سیاسی و فعال دانشجویی بیان نمایند؟ متشکرم. بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام و درود بر ولی امر مسلمین جهان، نایب امام زمان سلاله زهرای مرضیه حضرت آیت الله عظما امام خامنه‌ای، و با سلام و درود بر خانواده معظم شهدا، جانبازان، آزادگان عزیز اسلامی ایران، و با سلام و درود بر رئیس جمهور و هیئت همراه ایشان. بینندگان و شنوندگان عزیز اسلامی ایران و فارسی زبانان خارج از کشور ایران، سلام عرض می‌کنم. سلام مرا از ایران، از تهران، دارالمؤمنین جهان پذیرا باشید. من به عنوان یک فعال سیاسی و تحلیلگر سیاسی و فعال دانشجویی با آن دست از کسانی که فکر می‌کنند ایران با آمریکا بر سر میز مذاکره می‌نشینند، قاطعانه اعلام می‌کنم و می‌گویم مذاکره با آمریکا بر سر یک میز یک گناه بزرگ و نابخشودنی است و انگار با شیطان بزرگ هم پیمان هستیم. و خداوند تبارک و تعالی و پیامبر بزرگ اسلام حضرت محمد صلی الله علیه و سلم در قرآن کریم می‌فرماید ما جن و انس را خلق نکردیم مگر اینکه ما را عبادت کنید. حالا من از اینجا اعلام می‌کنم آنهایی که در کشور جمهوری اسلامی ایران دچار توهم شده‌اند که فکر می‌کنند با تحریم‌ها بر علیه ایران باید بر سر یک میز مذاکره بنشینیم، سخت در اشتباه هستند. اگر غربی‌ها، همان کفتاران و شیطان بزرگ آمریکا فکر کرده میتواند ما را به زانو در بیاورد، سخت در اشتباه است. ما دزد شبرو نیستیم، ما پهلوان عالمیم، ما تیغ رو زنیم. این انقلاب اسلامی ایران 1400 سال است که با شیاطین مبارزه کردند و در سال 1357 این انقلاب پیروز شده است. ما ملت ایران هرگز با همسایگان خود و نه با هیچ کشوری بجز اسرائیل سر جنگ نداریم و نخواهیم داشت، ولی این را هم به همسایگانمان و هم به غربی‌ها و هم به شرقی‌ها بدانند. میگوییم اگر بخواهند دست از پا خطا کنند تا آخرین نفر و آخرین نفس می جنگیم. ما زن و مرد جنگیم، با دشمنان انقلاب اسلامی ایران می جنگیم. ملت ایران و نظام جمهوری اسلامی ایران هرگز دنبال بمب اتم نیست و نخواهد بود و ما بمب اتم را حرام می دانیم. بینندگان و شنوندگان عزیز، بدانید ما از تحریم ها هیچ بیم و ترسی نداریم و خودمان با همین دستانمان ایران را می سازیم و خواهیم ساخت. من از اینجا به یهودیان صهیونیست اعلام می کنم از اسرائیل هر چه زودتر خارج شوید و از همان کشورهایی که سفر کرده اید و به اسرائیل آمده اید برگردید تا نسلتان و خانوادهتان از بین نرود. دولت مردان اسرائیل بدانند ملت‌های مسلمان هر روز بیدار و بیدارتر خواهند شد و اسرائیل را از صحنه روزگار محو خواهند کرد. ان تنصروا الله ینصرکم و یثبت اقدامکم. حمیدرضا احمدآبادی.